بازار تخم مرغ این روزا خیلی داغه، چون بازار ورزش این روزا خدا رو شکر داغه. یکی از پرتکرارترین سوالایی که همو میپرسن اینه که روزی چند تا تخم مرغ میتونیم بخوریم و آیا تخم مرغ برای ما ضرر داره یا نه، چند تا سفیده بخوریم، چند تا زرده جدا بخوریم، ضرری که رو کبدش، اثرایی که رو کبد ما میتونه داشته باشه دقیقاً چی هست. ما تو این ویدیو رفتیم سیر تا پیازه مسئله تخم مرغ رو براتون باز کردیم و کامل توضیح دادیم که روزی چند تا تخم مرغ میتونیم بخوریم، اگه لاغر باشیم چند تا، اگر چاق باشیم در حال کاهش وزن یا در حال افزایش وزن باشیم به چه صورت باید عمل بکنیم. پس تا انتهای این ویدیو همراه ما باشین تا تمام علامت سوالا در مورد تعداد تخم مرغ تو روز براتون حل بشه. فقط قبلش اینجا کانال دکتر فارسی و ما با هدف افزایش و ارتقاء اطلاعات پزشکی و سلامت جامعه براتون ویدیوهای مفید درست میکنیم. سابسکرایب کانال دکتر فارسی یادتون نره و این ویدیو رو برای دوستاتون هم بفرستین و تو گروه‌های خانوادگیتون به اشتراک بذارین. همچنین برای حمایت ما همین الان این ویدیو رو یه لایک بکنید. بریم ادامه ویدیو با صدای همکار خوب من. برمیگردیم فعلا. سلام به همراهان دکتر فارسی. خوردن چند تخم مرغ در طول روز بی خطره. بعضی از افراد به دلیل شایعاتی که درباره کلسترول تخم مرغ شنیدن از خوردن زرده اون خودداری میکنن. محققان وجود کلسترول رو در زرده انکار نمی‌کنند، اما معتقدند که کلسترول رژیم غذایی تاثیر کمی بر کلسترول خون داره. از سوی دیگه بسیاری از متخصصان تغذیه تخم مرغ رو برای سلامتی مفید میدونن. تخم مرغ یکی از بهترین منابع پروتئینه و در زرده اون مقدار زیادی ریزمغذی ضروری مثل ویتامین B و سلنیوم یافت میشه. اما فواید تخم مرغ به معنی زیاده روی توی مصرف اون نیست. در حقیقت برای اینکه بتونین از فواید تخم مرغ بهره مند بشین باید در مصرفش اعتدال رو رعایت کنید. توی ویدیو امروز درباره ارتباط تخم مرغ با کلسترول و سلامت قلب و همچنین میزان مصرفش توی طول هفته صحبت میکنیم. تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. کلسترول چیست؟ کلسترول ماده چربیه که وظایف زیادی رو توی بدن به عهده داره. برای مثال توی تولید سلولا و هورمون‌های جدید، تشکیل اسیدهای صفراوی و کمک به جذب ویتامین‌های محلول توی چربی. اکنون دانشمندان میدونن که کلسترولی که مردم از غذا دریافت میکنن تأثیر کمی بر سطح کلسترول بدن داره. بیشتر کلسترول بدن توی کبد ساخته میشه و عامل تاثیرگذار بر این امر میزان مصرف کلسترول نیست، بلکه عوامل دیگه‌ای مثل چربی اشباع رژیم غذایی روی اون تاثیر داره. در گذشته متخصصان تصور میکردن که خوردن کلسترول میتونه به میزان قابل توجهی سطح کلسترول رو توی بدن افزایش بده و به بیماری قلبی منجر بشه. اما تحقیقات امروزه نشون میده که ارتباط بین تخم مرغ و افزایش خطر بیماری قلبی اونقدر که قبلا تصور میشد قوی نیست. البته هنوز بحث‌های زیادی در مورد این موضوع وجود داره. خب میخوایم بدونیم کلسترول تخم مرغ چقدر؟ یک عدد تخم مرغ بزرگ حاوی 186 میلی گرم کلستروله که همه اون توی زرده وجود داره و سفیده تخم مرغ هیچ نوع کلسترولی نداره. بعضی از مراکز علمی مثل انجمن قلب آمریکا توصیه میکنن که کلسترول دریافتی خودتون رو به حد اکثر 300 میلی گرم توی روز محدود کنین و در عین حال یک رژیم غذایی معتدل داشته باشین. آیا تخم مرغ سطح کلسترول خون رو افزایش میده؟ مطالعات جدیدی نشون داده که مصرف تخم مرغ احتمال ابتلا به بیماری قلبی رو افزایش نمیده و بر عوامل خطر این بیماری مانند سفت شدن شریان‌ها و افزایش کلسترول خون تاثیر منفی نداره. یک مطالعه کوچیک نشون داد که خوردن 2 عدد تخم مرغ یا نصف لیوان تخم مرغ مایع برای صبحونه در مقایسه با یک صبحونه پرکربوهیدرات بدون تخم مرغ تاثیر قابل توجهی روی سطح کلسترول خون نداره. با این حال امروزه مطالعاتی هم وجود داره که نشون داده مصرف تخم مرغ کلسترول خون رو بالا میبره و خطر ابتلا به بیماری‌های مزمن رو افزایش میده. برای مثال توی یک مطالعه مشاهده شد که مصرف طولانی مدت تخم مرغ با افزایش سطح کلسترول خون مرتبطه. البته بعضی از محققان بر این باورن که مصرف تخم مرغ کنار سایر غذاهای غنی از کلسترول میتونه اثرات منفی اون رو برجسته‌تر کنه. غذاهایی که مردم معمولا با تخم مرغ میخورن مثل سوسیس ممکنه بیشتر از تخم مرغ در افزایش خطر بیماری قلبی نقش داشته باشن.
به علاوه نحوه پختن تخم مرغ هم نقش مهمی توی ابتلا به بیماری قلبی داره. مثلا سرخ کردن تخم مرغ توی روغن یا کره برای قلب مضره. در مجموع در مورد تاثیر تخم مرغ روی کلسترول خون و ارتباطش با بیماری قلبی اختلاف نظر وجود داره و بسیاری از متخصصان معتقدند که برای پاسخگویی بهتر به این سوالا باید مطالعات بیشتری روی انسان انجام بشه. حالا میخوایم بدونیم خوردن چند عدد تخم مرغ توی روز بی خطره. این روزا مشخص شده که تاثیر تخم مرغ روی افراد مختلف متفاوته. عواملی مثل ژنتیک، سابقه خانوادگی، نحوه پختن تخم مرغ و نوع رژیم غذایی همه میتونه روی تعداد تخم مرغی که میتونین با خیال راحت بخورین تاثیر بذاره. وقتی میخواین تعداد تخم مرغ مصرفی خودتون رو مشخص کنین، باید مقدار کلسترولی که از سایر غذاها دریافت میکنین رو در نظر بگیرین. اگر رژیم غذایی شما نسبتاً کم کلستروله، میتونین از تخم مرغ بیشتری استفاده کنین. اما اگر رژیم غذاییتون کلسترول زیادی داره، بهتر مصرف تخم مرغتون رو محدود کنین. چون همونطور که گفتیم نباید در طول روز بیشتر از 300 میلی گرم کلسترول دریافت کنین. برای یک فرد بالغ سالم با سطح کلسترول طبیعی و بدون عوامل خطر بیماری قلبی، بعضی از تحقیقات نشون داده که مصرف 1 تا 2 عدد تخم مرغ در طول روز میتونه بی خطر باشه. یک مطالعه کوچیک روی 38 فرد بزرگسال نشون داد که خوردن 3 عدد تخم مرغ در طول روز باعث بهبود سطح کلسترول بد یعنی LDL و کلسترول خوب یعنی HDL میشه. با این حال ممکنه کارشناسان از پیشنهاد بیش از 2 عدد تخم مرغ توی روز اجتناب کنن و بسیاری از اونها هنوز توصیه میکنن که در طول روز حد اکثر 1 عدد تخم مرغ بخورید. توی مطالعه‌ای که روی بزرگسالان کره‌ای انجام شد، خوردن 2 تا 7 عدد تخم مرغ توی هفته با افزایش کلسترول خوب و کاهش خطر ابتلا به سندرم متابولیک همراه بود، اما خوردن تخم مرغ بیشتر چنین اثری نداشت. سندرم متابولیک مشکلیه که با چاقی شکمی، پرفشاری خون، افزایش قند خون و اختلال چربی خون مشخص میشه. خطر ابتلا به بیماری قلبی و دیابت رو بالا میبره. میزان مصرف تخم مرغ برای افراد چاق و بیمار چجوریه؟ اگرچه به نظر میرسه که خوردن چند عدد تخم مرغ توی روز برای اکثر بزرگسالان سالم بی خطره، اما بعضی از تحقیقات هنوز خلاف اینو پیشنهاد میکنن. به عبارت دیگه وضعیت سلامتی شما روی تعداد تخم مرغی که میتونین بخورین تاثیر داره. توی یه مطالعه دیگه روی بیش از 100,000 بزرگسال آمریکایی انجام شد. مصرف بیش از 5 تا 6 عدد تخم مرغ در طول هفته با افزایش 30% خطر ابتلا به بیماری قلبی توی سالمندان مرتبط. اما محققان این مطالعه معتقد بودند که این افزایش خطر نمیتونه فقط از تخم مرغ ناشی بشه، چون با افزایش سن به صورت طبیعی خطر بیماری قلبی به دلیل سفت شدن عروق خونی و تجمع چربی توی اون بیشتر میشه. اگر اضافه وزن دارین، کلسترول بد یا LDL شما بالاه، به یک بیماری مزمن مثل دیابت مبتلایین یا توی خانواده خودتون سابقه بیماری قلبی دارین، بهتر مصرف تخم مرغ رو به 4 تا 5 عدد توی هفته محدود کنید. ویدیو همراه ما بودین. اگر این ویدیو چیزی به اطلاعات شما اضافه کرد، ممنون میشم لایک کنید. اگر هم دوست دارین ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندین، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنین تا با همدیگه کلی اطلاعات پزشکی و حوزه سلامت به دست بیارید. با دیدار بعد و ویدیو بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.